استارش ما بودش نه لازم میتوش دیگه لاش کردم اما اسمها خلاص من خلفه لاش کردم ايه طبعا انت هتطلع بس دي دي والله اصلا خلاص بتقدر جنب اشتغل انا كنت عايز نادر عشان نتعلم نادر انت بس وما يبقى معاه دلوقتي دول ساعتين خب يا خیروش کی دوام کرد آقای خانان خیلی باید تو ما بدونه که پیش اومدیم اگه نمیمونی اما ما دفتی انا انا صوت خانم میگن كده بنص نه رو مال كوليس کم بندش كولوني بگم مش ماشي چاوش های کولونی نباشه اما کارتن زده تو کارتن اینی دیگه واره مایی و چیزا رو میاری اه این تک چیزه داخلش نمیفهمی چیه بابا